وقتی دخترم در رو باز کرد من از قبل زیر تخت افتاده بودم. یادم بود که گرگ و میش انفجار نزدیکی پنجره رو لرزوند و من از تخت افتادم پایین. دیگه چیزی یادم نبود. صدای دخترم اومد دوباره. شهرزاد کجایی؟ اومد داخل اتاق، دنبالم گشت. خواستم صداش کنم اما صدام خشک و نامفهوم بود. یه کمی وایساد، این پا اون پا کرد، دوباره صدا کرد شهرزاد کجایی؟ بعد ناامید شد، در رو بست و رفت. صدای جابجا شدن ظرفا و شیر آب که اومد فهمیدم منتظر من نمونده و داره سفره 7 سین رو میچینه. خواستم از زیر تخت بیرون بیام، نتونستم. دستم رو روی زمین کشیدم، یه پوست سفت و خشکی خرچ خرچ میکرد. مگه ممکنه؟ امروز یه عالمه کار داریم، از چیدن سفره تا شام شب عید، سنبول، گل تازه. یه فکر بدی اومد توی سرم. کشان خودم رو رسوندم به آینه، وحشت کردم. یه موجود غریبی اونجا بود، با بدنی بند و 7 جفت دست و پا و 2 شاخک. با وحشت گفتم این دیگه چیه؟ حتما تقصیر کافکاست. از وقتی مسخ خوندم خیالاتش از سرم بیرون نرفته بود. همه اینا کار اون کتابه. انقدر گریگور سامسا رو زندگی کردم که حالا نوبت خودم شده. بعد جواب میدادم نه بابا خیالاتی شدی، کتاب مسخ که خودش کسی رو مسخ نمیکنه. تو هم مثل موجودای دیگه در برابر خطر خودتو گوله کردی. یادم افتاد یه موجودای کوچیکی تو باغچه بودن که اگه با نوک چوب بهشون میزدیم فوری گرد میشدن. بهش میگفتیم توپکی. دیگه نه سرش پیدا بود نه پاهاش. منم عین اون شده بودم. همون روش رو تقلید کرده بودم. چون تازه رنجایی رو تجربه کرده بودم که هیچ اسمی نداره و لمس میکنی که حالا گریگور سامسا از چی حرف میزد و چرا اون تبدیل اتفاق افتاد. نمیدونم چقدر گذشت. وقتی همه چیز آروم شد کم کم خودم رو باز کردم، از اتاق اومدم بیرون. سفره چیده شده بود. دخترم با سرزنش نگاهم کرد. مامان کجا بودی؟ گفتم مادر امروز منو به حال خودم بذار. دیشب خوب نخوابیدم، دست و پام یه ذره لرزانه. برای من امسال عیدی در کار نیست. اصلاً روز نوئی در کار نیست. حتی اگه خود خیامم اینجا بود و میگفت بازم من قبول نمی کردم. میدونی چرا؟ چون حتی دقیق ترین محاسبه جهانم نمیتونه به کسی که در دل جنگ زندگی میکنه بقبولونه که امروز واقعا روز نوه و شب و روز با هم برابر شدن.